بسم الله الرحمن الرحیم. در درس‌های گذشته با معنی طهارت و آداب قضای حاجت، معنی استنجا و آداب آن از نظر شرعی و فقه حنفی آشنا شدیم. در برنامه امروز می‌پردازیم به بیان معنی وضو و ارکان و فرایض وضو. وضو در زبان عربی از وضاعت گرفته شده، به معنی زیبایی و به معنی نظافت و درخشندگی هست. این در زبان عربی، در لغت عربی. اما در اصطلاح شرعی و در اصطلاح فقهی، وضو یعنی شستن برخی از اعضا و مسح سر برای حصول طهارت. غسل و مسح، غسل یعنی شستن و مسح اعضای مخصوص و تعیین شده که منظور از آن شستن دست و صورت و پاها هست و مسح سر هست. دلیل اصلی وضو در قرآن کریم در سوره مائده آیه 6 هست که الله متعال خطاب به مسلمانان می‌فرماید: یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاة. ای مسلمانان، هرگاه خواستید که به نماز برخیزید، هرگاه خواستید نماز بخوانید، فاغسلوا وجوهکم، چهره های خودتان را بشویید، و ایدیکم الی المرافق، و دسته ها را تا آرنج ها، وامسحوا برؤوسکم، و سرهای خودتان را مسح بکنید، و ارجلکم الی الکعبین، و پاهای خودتان را تا شتالنگ بشویید. این اساسی ترین حکم وضو و دلیل وضو هست. پس بنابراین در وضو ما دو تا مطلب داریم. یکی هست غسل به معنی شستن و دیگری هست مسح. غسل یعنی شستن به این معنی که آب باید جریان پیدا بکند. زمانی ما میگوییم که فلان چیز شسته شد یا فلان چیز را من شستم که آب بر آن جریان پیدا بکند. این حالت غسل هست به معنی شستن. اما مسح به این معنی هست که دستی را که به طور مثال خیس هست و نم دارد، این را بر یک عضوی که خشک هست بکشیم. سر مثلا موی سر خشک هست، یک فردی دستش را خیس می کند و روی سرش را مسح می کند، یعنی دست می کشد. این به معنی مسح هست. پس بنابراین تفاوت غسل، شستن و مسح در این است که در شستن آب باید جریان پیدا بکند، کاملا باید خیس بشود، اما مسح این لازم نیست. همین که یک عضوی را که تر هست و خیس هست، این رو بر یک عضو دیگر بر موی سر بکشید، در واقع مسح کامل شده. الان در میان اعضای وضو، ارکانش، فرضهای وضو چی هستند؟ وقتی که ما میگوییم که فلان چیز فرض هست، تفاوتی نداره که بگیم در نماز فرض هست یا در وضو فرض هست، در غسل فرض هست. وقتی که گفتیم که فلان مورد فرض هست، یعنی این که اگر کسی آن را انجام نداد وضویش باطل هست. اگر گفتیم که در وضو مثلا شستن چهره فرض هست، اگر کسی چهرهش را نشست وضویش باطل هست. اما با انجام ندادن سنت یا با انجام ندادن مستحب وضو باطل نمی شود، درجهش کمتر می شود، ثوابش کم می شود. اما اگر یک فرضی از فرضهای وضو ترک بشود، در این صورت اصل وضو به صورت کلی باطل هست. در مذهب حنفی ارکان و فرضهای غسل 4 مورد هستند. در مذاهب دیگر یکی 2 مورد دیگر اضافه شده. در مذهب حنفی کمترین موارد ذکر شده، یعنی فقط 4 مورد.
و این 4 مورد دقیقاً همانه هایی هستند که در خود آیه صراحتاً بیان شده. اولین فرض غسل شستن چهره است، شستن صورت. صورت از کجا تا کجا باید شسته بشود؟ از این گوش گرفته نرمه گوش راست تا گوش دیگر، از جایی که موی انسان روییده یعنی بالای پیشانی تا زیر چانه. این محدوده چهره هست. در هنگام وضو یکی از فرضها و اولین فرضش از دیدگاه فقه حنفی این است که چهره و صورت باید در این محدوده که عرض کردم باید شسته بشود. فرض دومش شستن دست هست، شستن هر دو دست، و این فرض از سر انگشتان را شامل می شود تا بعد از آرنج. یعنی آرنج هم جزء فرض هست که باید این قسمت کاملا شسته بشود. این دومین فرضش هست. سومین فرض وضو مسح 1/4 و ربع سر هست. یعنی این که فقط شما این قسمت را به اندازه‌ای که دست را کامل بر روی سر بگذارید این مقدار مسح بکنید، از نظر فقه حنفی فرض انجام شده. خب اگر کسی بنابر فقه حنفی فرض کنیم که دستش را 3 انگشتش را مثلا خیس کرد و این گونه روی سرش کشید، آیا وضوش درست هست؟ خیر، زیرا که 1/4 سر را مسح نکرده. در فقه حنفی مسح 1/4 سر جزو فرایض و ارکان وضو هست، اما مسح کل سر جزو سنت‌های مؤکده هست. کل سر را مسح بکنیم جزو سنت‌های مؤکده هست و 1/4 را مسح بکنیم این می شود جزو ارکان و فرایضش. چهارمین فرض وضو در مذهب حنفی شستن هر دو پا هست، از سر انگشتان گرفته تا بالای بند پا و بالای شتالنگ باید این قسمت کاملا شسته بشود. این 4 مورد را در فقه حنفی گفتند که جزو ارکان اصلی وضو هستند، جزء فرضه های وضو هستند. هر کسی که این موارد را مراعات نکرد، این اعضا را نشست یا مسح نکرد، وضویش باطل هست و بعد از آن نمازش هم باطل هست. نمازی که با چنین وضوی ناقصی خوانده شده آن نماز هم باطل هست. الان بر مبنای این اصلی که عرض کردیم خدمت شما که فرایض غسل در مذهب حنفی 4 مورد هستند: شستن صورت، شستن هر دو دستها تا با آرنجها، مسح کردن 1/4 سر و شستن پاها با شتالنگ و بالاتر از بند پا. الان اگر یک فردی این اعضایی که باید شسته بشود اگر اینها را کامل نشست، فرض کنیم که روی ناخنش لاک بود و وقتی که وضو می گرفت این قسمت خشک بود، یا چسبی مثلا بود یا موارد دیگر که آب به پوست بدن نمی رسید، آیا وضوش درست است؟ خیر، وضوش درست نیست. چرا؟ زیرا که فرض هست حتما قسمت دست تا آرنج کاملا باید شسته بشود. اگر یک قسمت بسیار کمی هم اگر از آن خشک بماند وضو صحیح نیست، چون این وضویی باطل هست. مطلب دیگر، اگر در هنگام وضو گرفتن که یک فردی انگشتری دستش هست، وقتی که وضو میگیرد اگر انگشتر را تکان ندهد آب به پوست بدن نمیرسد، آیا وضوش درست هست یا درست نیست؟ جواب این را خودتون الان فرا گرفتید. زیرا که این قسمت دست باید کاملا شسته بشود. اگر قرار باشد که انگشتری تنگی باشد که اگر آن را تکان ندهد به زیر انگشتری آب نرسد، پس بنابراین وضوی چنین فردی کامل نیست، فرضش کامل نشده. حتما باید هنگام وضو انگشتر را که تنگ هست و چسبیده به انگشته باید آن را تکان بدهد تا اینکه زیرش آب برسد. مورد دیگر،
اگر یک فردی فرض کنیم که پایش ترک خورده، بسیاری از مردم پایشون و پاشنه پایشون ترک های خیلی عمیقی داره. اگر یک فردی پاشنه پایش ترک های زیادی دارد به گونه ای که اگر آن را بشوید فرض کنیم که سوزش دارد، اذیت می شود، چون این فردی چه کار بکند؟ در این صورت جایز هست که این قسمت را مسح بکند. این قسمتی که ترک عمیقی دارد و به گوش در واقع رسیده و به صورت زخم هست، اگر که آب برسد اذیت می شود و سوزش احساس می کند، در این صورت جایز هست که این قسمت پاشنه پا را مسح بکند، بقیه قسمت پا را بشوید اما این قسمت را دست بکشد. یک مسئله دیگر، اگر یک فردی فرض کنیم که وضو گرفت، بعد از وضو رفت سر خودش رو تراشید، آیا وضوی قبلیش باطل هست یا خیر؟ نه، وضویش هیچ گونه اشکالی ندارد، ولو این که بعد از وضو رفته اون قسمتی از سر را که مسحش کرده بود اون قسمت مویش رو زده یا سرش رو کاملا تراشیده، وضویش باطل نمی شود. یک فردی وضو گرفته بود، بعد از وضو رفت ناخن خودش را گرفت و ناخن را کوتاه کرد، آیا وضویش باطل شده یا خیر؟ نه، در این صورت هم وضویش باطل نشده. یک مسئله دیگر، اگر یک فردی ریشش به گونه‌ای هست که پرپشت هست، آیا حتما باید به تمام قسمت‌های صورتش و زیر چانه که زیر ریش هست باید آب برسد؟ نه، لازم نیست. همین که انسان بالای مو را بالای ریش را، قسمت ظاهریش را آب بکشد و بشوید همین کفایت میکند. اما اگر فرض بکنیم که یک فردی ریشش بسیار نازک هست، پرپشت نیست، کم پشت هست، برای اون حکم متفاوت هست، چون این شخصی باید تمام قسمت‌های صورت را حتما آب بکشد. این کفایت نمی کند که فقط ظاهر ریشش را بشوید. اینها مسائلی هست که مربوط به ارکان غسل است. پس بنابراین ارکان غسل یا فرایض غسل در مذهب حنفی 4 موردی هستند که در آیه قرآن ذکر شده. اول شستن چهره به صورت کامل، دوم شستن دستها، سوم مسح کردن 1/4 و ربع سر، این سوم، و چهارمیش شستن پاها همراه با شتالین. این مواردی هست که در فقه حنفی جزو فرایض بیان شده و اگر این موارد مراعات نشود و این اعضا شسته نشود وضو باطل هست و نماز انسان هم در این صورت صحیح نخواهد بود. تا برنامه دیگر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.